سلام، زهرا هستم. میخوام راجع به یکی از سوالهای رایج و البته مهم، یعنی انواع گیاهخواری و تفاوت گیاهخواری، خام گیاهخواری و وگانیسم صحبت کنم. خود گیاهخواری انواع مختلفی داره که رایج‌ترین گونه از گیاهخواری لاکتو اوو وژیتریان ها هستن. این افراد از هیچ گونه گوشت حیوانی مصرف نمی کنن، اما لبنیات و تخم مرغ استفاده می کنن. لاکتو وژیتریان ها همونجور که از اسمشون مشخصه فقط لبنیات مصرف می کنن، یعنی تخم مرغ نمی خورن. اوو وژیتریان ها فقط تخم مرغ می خورن. دسته دیگه از افراد که به پولوتریانیسم و پسکتریان معروفن، پولوتریان ها هیچ گونه گوشت قرمزی استفاده نمی کنن، اما از مرغ و تخم مرغ استفاده می کنن. یا پسکتریان ها فقط از ماهی و غذاهای دریایی استفاده می کنن که این نوع تغذیه فقط میتونه سبک غذایی باشه. به نظر من جزو گیاهخواران محسوب نمیشن. و اما وگانیسم مخفف این کلمه به وگان معروفه. وگن بودن صرفاً یک رژیم غذایی نیست، بلکه یک سبک زندگیه. وگن ها از هیچ کدوم از محصولاتی که چه به صورت مستقیم و غیر مستقیم از حیوانات تهیه میشن رو استفاده نمی کنن. وگن بودن یک شیوه زندگیه که تلاش میکنه تا حد امکان تمام راه‌های سوء استفاده و ظلم به حیوانات را چه برای غذا و پوشاک و مصارف دیگه از بین ببره. پس وگن ها نه از گوشت قرمز، نه مرغ، ماهی، لبنیات، حتی عسل، تخم مرغ، حتی ژلاتین استفاده نمی کنن. لوازم آرایشی، بهداشتی و یا عطرهایی که ساختار اولیه‌شون بر پایه منابع حیوانی هست یا روی حیوانات تست میشن رو استفاده نمی‌کنن. با هر گونه استثمار و ظلم به حیوانات مخالفن. یعنی باغ وحش، سیرک، دلفیناریوم، آکواریوم نمیرن، درشکه اسب سوار نمیشن و از هر گونه تجارت و بهره کشی از حیوانات مخالفن. ترجیح میدن به جای خرید حیوانات اونا رو به سرپرستی بگیرن. پس وگن بودن صرفاً یک رژیم غذایی نیست، یک شیوه زندگی، یک سبک زندگیه. فلسفه وگن بودن اینه که از هیچ گونه از کالاهای حیوانی استفاده نمی‌کنن و هر کس از این فلسفه پیروی بکنه وگان شناخته میشه. دسته دیگه از افراد به اسم پلنت بیست معروفن که وگانن، حتی وگان سالمخوار هستن. این افراد حقوق حیوانات را در نظر نمیگیرن، صرفا فقط به خاطر سلامتی خودشون وگان شدن. و اما خام گیاهخواری. خام گیاهخواری سختگیرانه ترین شکل گیاهخواریه، ولی لذت بخش ترین. افراد خام گیاهخوار علاوه بر این که از هیچ گونه محصولات حیوانی استفاده نمیکنه، بلکه از غذاهای طبیعی استفاده میکنه و از هر گونه پخته‌خواری پرهیز میکنه. در خام گیاهخواری بیماری‌هایی مثل سرطان، دیابت، آرتروز، MS و حتی بیماری‌های سخت دیگه‌ای درمان شدن. دلیل اصلی این موضوع اینه که در خام گیاهخواری مطلق خون قلیایی میشن، یعنی بیماری‌ها میتونه نتیجه اسیدی شدن خون باشن. به عنوان مثال منابع حیوانی مثل لبنیات، انواع گوشت، غذاهای دریایی، تخم مرغ، حتی استرس، عصبی شدن یا داروها، غذاها و خوراک‌های شیمیایی میتونه خون رو اسیدی کنه. برای آشنایی بیشتر با وگانیسم و انتخاب این سبک در زندگی، ویدیوهای بعدی ما رو دنبال کنید. برای مطلع شدن از ویدیوها حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش رو فعال کنید تا به محض آپلود ویدیوهای جدیدمون مطلع بشین و ببینید.